باش. روابط دائمی انسان با پروردگار چی معنا؟ لحظه ای از الله غافل نباشیم. در 5 وقت نماز الله در یادمان باشه. چطور؟ وقتی نماز که میشد هیچ چیز مانی ادای نمازمان نشود. وقتی که الله جل ذکره از همچنین انسانهایی نام میبرد در سوره مبارکه النور، میفرماد فی بیوت اذن الله ان ترفع، در عبادت خانه هایی که مراد مساجد است، بیوت جمع بیت، در خانه هایی که یعنی مساجدی که خداوند اجازه داده است ان ترفع، بلند کرده شود. بلندی مسجد دو نوع است. بلندی فیزیکی تعمیر شود، ترمیم شود، آباد شود، و بلندی معنوی با عبادت پروردگار مزین شود. صدای تلاوت قرآن از منارای از او بلند شود، صدای ذکر، صدای تلاوت همیشه زنده باشد و نمازها به جماعت خوانده شود. ان ترفع و یذکر فی اسمه، که نام پروردگار در او یاد شود. یسبح له فیها بالغدو والآصال. ببینید دوستا، تسبیح و عظمت خداوند را بیان میکند در همچنین اماکن و مساجد، پگاه و بیگاه. رجال مردان. وقتی که در قرآن کلمه رجال ذکر می شود به معنای مردان کامل، دوستای عزیز، ما و شما خود از همین زمره و در همین قافله بزنیم، شامل همین قافله شیم، چه طول افتخارات بکیدی رجال قرآن وایی. دغه قافله همیشه دغه جماعتونه په دغه قافله باندې ژوندی دي، مزین دي، د الله پکې ذکر کیږي، د الله تسبیح او تقدیس او لویوالی بیانیږي، د الله د کتاب تلاوت کیږي. خو اینا چه رقم رجال هستن؟ لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. اینا در گوشه مسجد، در گوشه های مسجد افتیدگی نیستن. متوجه باشین به این جمله. به جماعتونو که پراته ندی او خلقونه خیرات غواړي، نه، متوجه باش. لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. اینا سرگرم تجارت هستن، سرگرم خرید و فروش هستن، سرگرم کار هستن، سرگرم به دست آوردن لقمه حلال هستن، ولی همه چیز مانی از این نمی شود که وقت نماز که می شود همه چیز فراموش میکنن غیر الله واحد لا شریک. لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. غافلشان نمی سازد.